السلام علیکم دوستا. امی برادرای که نو میان در امریکا یا چگونه میتونن که لایسنس دریوری بگیره. امی پروسه را بسیار مختصر بر شما تشریح میکنم که 3 مرحله داره. مرحله اولش تشکیل پرونده میشه. در تشکیل پرونده اسناد کار داره. مثلا وقتی که تشکیل پرونده میگیری دیگه باید چند هفته صبر کنی که سوشال سیکیوریتی بیایه، قرارداد خانه تا میگیری کاپیشه، از اون کت راهنمای معاملات باز قرارداد شما امضا میکنی، یک کاپی زوره میگیری، 2 اسناد، سومش چی میگیری؟ یا ورک پرمت و یا هم کارت گرین کارت میگیری، چهارمش هم 1-2 خط از که به نام شما آمده باشه از بانک و یا هم از شفاخانه. ای اسنادار امرایتان میگیری و چه میکنه که آنلاین براتان وقت میگیری به خاطر تشکیل پرونده. اینال آنلاین چه قسم گرفته میشه؟ اگر یاد نداری یک همسایتان بگوی ما چه قسم بر خود ما با ایمیل ما وقت بگیرم، یا کیس منیجر بگو او برات میکنه وقت میگیره، و یا هم خودتان میتونی که یک دوست یا که همسایتان بری در ریاست ترافیک که در میرلند برش میگه ایمیل اوجا بری از پیش وقت بگیری، او براتان باز 20 رو بعد یا 1 ماه بعد براتان وقت میته. باز دمو وقتش امی اسنادا که بر شما گفتم این 5 اسنادا ایره میبره. ایره به خاطر زی میبره که ثابت میکنه که شما در ایالت ورجینیا زندگی میکنید. یعنی ایمی اسنادی که قرارداد خانه است و سوشال سیکیوریتی است یا برش نشان میده. وقتی که اسنادا شما را جمع کرد کاپیاش گرفته و از شما امتحان بسیار کوچک میگیره. او امتحان حروف ABC است. میبینه که آیا شما کار میکنه یا نمیکنه. اینا را در دومتری شما را ثبت میکنه. او نوشته باش ABC انتخاب میکنه از این 26 حروف انگلیسی، یک چند تاش انتخاب میکنه، خردش کلانش میگیره بخوان. یک نفر ثبت میباشه شما را امتحان میکنه، میبینه که شما خوانده میتونه نمیتونه و همچنان میگه نوشته کنی. البته این پروسه به کسا است که انگلیسی را یاد داره، خوانده میتونه، نوشته کرده میتونه. دیگه باز این مدعی مرحله وقتی که کامیاب شده شما را یک ورق کامیابی میده. بعد از او مرحله دومش شروع میشه. مرحله دومش چون شما انگلیسی را یاد داری باز بر خودان اپاینتمنت میگیری به خاطر نالج تست. او را نالج تست میگه، او کامپیوتر میباشه، در کامپیوتر 25 سوال است. در 25 سوال باید 22 سوالش حل کنی که کامیاب شوی. او درباره قانون ترافیکی مریلند است. او قانون شما میتونید که به نام MD Practice Driving Test یک اپلیکیشن است، او را دانلود کنید در اپ استور، او را همیشه بخوانید. 100 سوال است، از 100 سوال 25 سوالش در چی میه؟ در نالج تست میه که دی 100 سوال هر سوالش سوالات 4 جواب است. او را شما یاد میگیری، پرکتیس میکنی. وقتی که باز در ایمیل رفتی بخیر که کامیاب شده، بعد از او همزمان از شما چی میگیره؟ دراگن الکل تست برش میگه، یک چند ساعت است او یک کلاس سوره میگیره، 60 رپا میگیره. او ریزالت جزیره میبری برش. او یک امتحان است که میبینه که شما مواد نشه‌ای استعمال میکنی نمیکنی، الکل مثلا نه، شراب برش میگه. اینی چیزا باید ای شما کامیاب شوی. و همچنان تذکره کابل هم باید شما ترجمه کنی در انگلیسی که 20 رپا میگیره. اگر باز دمو کمیونیتی که زندگی میکنین یا کیس منیجر بگوی و یا همسایتان افغانا می باشه که شما را ایمیل بده. اگر باز نتانستی باز به ما کامنت کنید، من ایمیل آدرس دارم بر شما میتم و شماره ترجمانم دارم و شما رو ترجمه میکنه. دیگه اوی فایده زیادی است. اگر مثلا شما لایسنس کابل نداشته باشه باز شما مجبور هستی که برید اونجا یک صنف بگیرید. صنف شما میشه $3,500. اینا را اگر شما لایسنس کابل داری او رو ترجمه کنی 20 رپا مصرف میشه. دیگه از 3,500 رپا شما پس انداز میشه. اینی فرقش هست که لایسنس کابل داشته باشه. وقتی که بخیر مرحله دومش کامیاب شده بار شما را چی میگه امون انسپکتر که شما اگر دریوری را یاد نداری شما را باز لایسنس خام میته، او را پرمیت برش میگه، درایوینگ پرمیت. محدودیت زویی است که شما تنهایی نمیتونید که در مریلند یا در کل امریکا شما دریوری کنید. باید شرط چیزی است، باید که شما یک دریور دیگه شده باشه که لایسنس داشته باشه. دیگه شما میتونید برادرها که برش بگویید که ما پرمیت نمیگیرم
بر ما چی کو بر ما وقت بده به مرحله سومش که او را عملی میگه، عملی تست درایو دریوری عملی یا بیهایند ویل میگه برش امریکا، یا برش میگه رود تست. مرحله سومش باز رود تست برش از پیش وقت بگیری، میتونی آنلاین بگیری، میتونی برش بگویی که بر ما خیلی وقت بده در موجی جای بجای بر شما وقت میته، یا وبسایت بر شما میته میگه برو در این وبسایت برو چی کن وقت بگیری خودتان اپلای کنی آنلاین. چون در امریکا اواخر آنلاین کارهای آنلاین زیاد شده، شما باید آشنا شوی که از درخواستی آنلاین. در مرحله سومش چون انگلیسی یاد داره، مرحله سومش بسیار ساده است. اگر شما واقعا دریور هستید دریوری کردی دیگه مرحله سومش بسیار با آسانی شما کامیاب میشه. انسپکتر همراه شما نمیشنه، بر شما تشریح میکنه قانون که در استاپ ساین آمد استاپ میکنی، میگه دست راست دار بخور، دست چپ دار بخور، ریورس کو، استارت کو. اینی کارهای عملیش بسیار آسان است. بخیر مرحله سوم شما کامیاب شده، باز می شما را باز کامیاب میکنه. وقتی کامیاب شده باز شما را میگه لایسنس بر شما فیس شمیته، فکر میکنم دمی 60 روپیه یا 55 روپیه یک چیش است، فیس لایسنس است. پیسه شمیته بر شما یک هفته بعد باز در خانه بر شما میل میکنه، در خانه بر شما میه. دیگه اینی تو کوتا بر شما تشریح کردم برادرها، با امید ازی که کامیاب شوید. و یک مرحله دومش کسایی که انگلیسی یاد نداره اونا باز چی میکنه؟ خب اونا باز امی مرحله را امی 3 مرحله تا آخر کلش اونا میکنه. سوشال به خاطر تشکیل پرونده، به خاطر نالج تست و به خاطر تست عملی، دریوری عملی. مرحله تشکیل پرونده باید خصوصا کسایی که انگلیسی یاد نداره، خصوصا زنها که مثلا انگلیسی یاد نداره، اینا باید حروف الفبای انگلیسی رو یاد بگیره، ضرور است. این را باید نوشته کردنش یاد بگیره، خواندنش یاد بگیره، حروف کلان و خرد. به خاطر تشکیل پرونده این لازم است که تو باید تشکیل پرونده در امتحان ABC در نوشته کردنش و در خواندنش او باید شما او را بتانی و کامیاب شوی. دیگه ای ضرور است. اگر دی خانم ها نتونست کامیاب شده باز 2 مرحله دیگه شم نمیمانه. باید این مرحله اولش یا کامیاب شوه. کوشش کنید که شما انگلیسی یاد بگیره، خصوصا افراد اشخاص و زنا که انگلیسی یاد نداره، این صرف 26 حروف یاد بگیری. آسان است. ای در ظرف که در روز 3 حرف بخونید در 9 روز 10 روز خلاص میشه. دیگه این تشکیل پرونده به خیر که کامیاب شده باز میره. چون شما لایسنس نداره، این دوم گروه مردم که لایسنس نداره یا از خانم هاست یا باز میره یک صنف میگیره، صنف دریوری میگیره. او که 39 سرپا فیس داره، او 39 سرپا از پیش شما میگیره. 10 ساعت چی داره صنف هسته، 10 ساعت صنف میگیری، او بر شما یاد میده اونا. و خودشان هم شما کوشش کنید همراه شوهرایتان یا همراه دوستای دیگه شما دریوری عملی رو یاد بگیری. باز او راپور شما را سرتیفیکیت آنلاین روان میکنه، کاپیش به MVA به ریاست ترافیک روان میکنه. این مرحله دومش اینال چون شما انگلیسی ها نداره باید یک ترجمان مقرر کنید. ترجمان ها هم در مو کمیونیتی که زندگی میکنید در ایالت مریلند یا کیس منیجر رو بگوی، کیس ورکر یا همسایتان افغانا پیدا میشه. اگر نشد باز این ما هستم، بر ما مسیج کنید در یوتیوب چینل، ما بر شما ایمیل آدرس هم میتیم که و همچنان شمارهش هم میتم برای زنگ بزنه که بیا بر شما اونمو باز وقت هم میگیره، وقت نالج تست بر شما میگیره. باز امتحان زو که هسته او بر شما کمک میکنه در دری یا در پشتو. اونا بر شما باز تشریح میکنه. در 20 سوال باید شما 10 سوال باید حل کنی. بازو ترجمان 120 روپیه ایلا 170 روپیه هر دفعه که اونا بری میگیره از پیش شما. اگر ناکام شد باز 120 روپیه یا 170 روپیه میتی، باز بیا بر شما وقت بگیره، باز بر شما ترجمانی کنه تا که کامیاب شوی. مرحله دومش که کامیاب شده باز شما را ورک پرمیت میته. ورک پرمیت لایسنس خام است، نیمه است، پخته نیست که از شما دریوری کردن نمیتونی. باید یک دریور همراه شما شته باشه که شما دریوری کنی. او پرمیت که است دراوینگ پرمیت، او بر 6 ماه است، بر 1 سالم، بر 2 سالم. خصوصا بر خانم ها بر 2 سال میته که اونا تا 2 سال دریوری کنه، پرکتیس کنه که شوهرای خود
که اونا یاد بگیره. بعد از او باز اگر مثلا خانم ها که اگر کوشش کنه مثلا در 1 ماه یاد بگیره، در 10 روز یاد بگیره یا در 2 ماه یاد بگیره پرکتیک عملی دریوری را، باز میتونی که هر وقت شما بر مرحله سوم بر تست بر امتحان عملی باز وقت بگیره و باز هم اون ترجمان زنگ بزنه که بر شما وقت بگیره او و بیا بر شما ترجمانی کنه در تست در امتحان بیهایند ویل برش میگه یا عملی یا رو تست برش میگه. خب در رو تست باز میره بر شما او باز ترجمه میکنه، باز اون پیسه 120 روپیه یا 150 روپیه که میگیره او را برش میتی او باز میایه. وقتی بخیر کامیاب شده با شما را لایسنس اصلی میده که 8 سال وقت داره. اگر احیانا لایسنس شما گم میشه باز 20 روپیه دیگه میگیره از پیش شما، دیگه بر شما ریاست ترافیک چاپ میکنه، دیگه بر شما میده. دیگه برادرها اینی مرحله بوده که چه قسم شما میتونی لایسنس در ایالت مریلند بگیری. و دوستایی که مثلا در امریکا آمدن نو لایسنس هم نداره و میخوان که موتر بخره و دریوری بکنه، اونا میتونه که بدون لایسنس امریکا هم دریوری کنه در یک صورتی که شما لایسنس کابل داشته باشه، اکسپایر نشده باشه و او را ترجمه کرده باشه، امرای خود نگاه کنه ورقشه او تاپا میشه. ترجمانایی که هست مخصوص است که اونا از طرف حکومت ایالت مریلند اونا تصدیق شدن، اونا که سرتیفیکیت داره اونا ترجمه میکنه بر شما، 20 روپیه میگیره او را تا نگاه کنه و درایوینگ لایسنس از کابل هم را نگاه کنه. دو باز شما در اینشورنس هم بگیری برتان به موترتان، البته که موتر گرفته اینشورنس به نام پروگرسیو یک کمپانی اینشورنس است، او را بگیری برش اینشورنس باز میتونه شما کس به می لایسنس کابل دریوری کنید تا وقتی که شما لایسنس مریلند میگیری. و اگر احیانا شما را پلیس استاد میکنه میگه لایسنس بده، شما میتونی لایسنس کابل هم را ترجمهش بده بگه اینه و ما به خاطر اخذ لایسنس مریلند در پروسه هستم، ما اپلای برش کردم، منتظر وقت خود هستم، منتظر اپاینتمنت خواستم بخیر که ما می تشکیل پروندیم کردیم، منتظرش هستم، در پروسه است. باز در او حالت شما را پلیس چیز نمیگه، استاد نمیکنه، الهیتان میده به شرطی که شما همزمان وقتی که موتر خریده همزمان باید چی کنه بر لایسنس دریوری اپلای کنه بر ایالت مریلند. باز در اون صورت میدانی که موتر هم بخری. باز اینشورنس گرفتن هم شرط است، اینشورنس داشته باشه موتر شما و در تگ هم گرفته میتونی برش. تگ همین پلیتار میگه بر موتر که تگ میگیری، ای که از دمو هر کمیونیتی که زندگی میکنی دوستا همسایه را که بگید اونجا شما را کمک میکنه به نام دفتر است به کمیشن کار است و را میگه تگز اند تایتلز. داود به او برین یا زنگ بزنی اوجا میری فیس از پیش شما میگیره، 1 ساله یا 2 ساله پلیت شما را میده. باز او پلیتار در موتر نصب میکنه و انسپکشن موتر تانه میکنه، باز اینشورنس میگیری، اینی چیزا رو کردی باز درایو کدام میتونی، باز هیچ مشکل نیست در ایالت مریلند. خب برادر هر مشکل داشته هر کمک ضرورت داشته بر ما در یوتیوب چینل کامنت کنی، نوشته کنی، من را شما کمک میکنم. اگر ترجمان کار داری و یا هم ایمیل آدرس نفر ترجمان کار داری یا شمارهشه و بر شما کمک میکنم. چون ما در مریلند زندگی میکنم قانون مریلند برام معلوم است. انشالله دیگه لایسنس های ورجینیا، واشنگتن دی سی و یا ایالت های اورگان شد، نیویورک، کالیفرنیا، تگزاس، اینی لایسنس زندگی هم که است تقریبا مرحله یک چیز است، بسیار کم فرق داره. هر کسی که مثلا در ورجینیا زندگی میکنه یا در دیگه ایالت زندگی میکنه بر ما کامنت کنه، ما بر شما انشالله قانون امو ایالت بر شما تشریح میکنم که کدام اسناد ضرورت است به او ایالت ها. تشکر از دیدن شما از این ویدیو و انشالله منتظر شما کامنت های شما هستم. لایک بزنی، یوتیوب چینل مرا فالو کنی و انشالله تا با امید ازی که کامیاب شوی و یک وقت امی معلومات ما به درد شما بخوره. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.